ماشین کردیم من هم شیمانزی درست کنم خیلی خوش میذاره باید بانجون خوب شوریم Sen ne demedin? Diyor mu? Aldıysa. Demedin mi? Selam. Aldıysa. Merhaba bakayım. Böyle mi? تعرف لي سيكني Çok bunu yiyoruz. Gerçekten yok. سيكني كل شيء اسمعي Kuşatı arayan İsmail'den sakar mı? Selameti. Atırsa. برام به Ya bravo. آتو bien جهر مادر Mundasın. آتو bien Bana babamı bulsun. Tam ettirişi diyorsun. Şey. آتو سيكو bien Kirayı kırıyor mu? Ne kudum için kırıyor. Kışın kutmadan zülkenim kaçan tırışıklar. Kışın yiyorum. bien آتو bien Şimdi dostum. خاتون سلام بفرما سلام سلام خوبی سلامتی یالا خوبی سلامتی بفرما ما محترمه میریم داخل بفرما نه من تو منم اسماعیل هر روز یا یه روز یا رو اول یا مثلا حرف ته قاسمی میشینی ایگو سلام سلامتی ده قاسم شنو يقول انا نزلت مشكل داري انا نزلت مريض نزلت رواني نزلت وما بقول من تدل اسماعيل نزلت اسماعيل كان كاتو خوب اجا خوب من خاي ما قلت مريض انا رواني تتي اسماعيل يا ما يجي من ساقونه زي ما انا زميله زي ما انا خانمه ايش هاقول يا عفا؟ ها ايش يعني عفا زي لا باش بقول اتا اعتماد بتنا يا ما يقول اعتماد من راشته بويا عفا ايش نمزح يا خاي يا توري كده تساقونه بعد هذا من نام خوش اعتماد عندنا عالي بيت خراب يو ما دوني مساء مش رفتم ساختمون مفروض ساختمون نام برای پروتژه ایگه خواب را ساختمون دادم نه خو موطن رفیوش نه فعلا صار ساختمون نبود مثلا اسماعیل اعتمادات داره اسماعیل فقط سیکو با سیاست باید برای روی با سیاست
نه یاوری ایگه ما چی سیاست زندگیمون نیست. تو زندگی خود چه خرابی خیلی زندگی تو نمی‌مانم. نبود مثلا زندگی تو بعضی منه این ترین بهتره زندگی خوب زندگی اسماعیل تا اولی که مثلا ایجابت من هی جرده که مثلا خاص زن بجوری دوری نمیخواد چه حرفی چیزی زندگی مخون دونم سکو حواس زندگی بود حواس زندگی بود نبود اسماعیل مثلا زندگی خوب به دخالت خوبی نکنی اسماعیل بس قاسمه خانم چی شهربان هر اسم ببخشید باید ما نمی‌فهمیم چیزی که قضاوت می‌کنم حتی زندگی ما سکو ما نمی‌زنیم قاسم خیانت بهم چی ولی ساختمون فراتان تانفور بیاری اسماعیل که زمانی کاره اسماعیل به قاسم بتری نه اسماعیل قاسم بتری سکو در قاسم بتری حواس زندگی بود مثل که هشدارت اینا که حواس زندگی بود یه در که الان به زندگی خود یه در قاسم ایگه ما ساختمون و نام محترم اینا و ایمان تا پسین بس کنیم ایمان بکنیم مشکل زندگیمون داریم فلان به امان هر زندگی بود بس داره باز داره سگا واسه بود ایمان اولی من همیشه رو مکوتا ما مگفتن طوری نیست هرچی ایگه بگو هر کاری کنیم کنیم از را بره تا پای ناره زندگی هر چه خوش مرد یسم هم سی چه خواستن حس دارم داغ دیگه کنم و ایسان ساختون پروتون نبود مثلا سی مثلا چی پروتون میشون ندارم مثلا به تیگم چه واسه زندگی بود نمیدونم مثلا ما حواس ما زندگی ما دستن در نکنیم ما زندگی ما نمیتونیم هم سپاس مکنیم مکان زندگی داریم به سلامت خیلی خوشم زنده ارزون ولی حواسش اسماعیل چی پیچیده کنه یه حرف لما دادم اسماعیل زارش تنه نه باطن سنه اسماعیل خوبه میخواد خوبه تا اوسی وقتی من رفتی اوسی فهمی چه اسماعیل خوبی آن زندگی تنی بود حالا به ایش بینی مثلا همه از زندگی علمی بهتری بود نه زندگی نیست مثلا خواستم بعد بگم چه حواس زندگی حواس اسماعیل بود که زندگی مردم دخالت نکنه اسماعیل هم زندگی ما دخالت کنه سیتی اسماعیل خوبی شونه اسماعیل خوابی خوبی من خواهی بیایی مثلا هزار تا حرف قاسم ما بزنه اسماعیل بسیار بیایی مریض زنای روانیه یه مشکل داره یه چه داره آقا ما چه تو مثلا روانیه ما داریم ما کارتون نداریم فقط زندگی تو درست و بودن دوست اسماعیل تو نمیخوام زندگی مداخلت کنی اصلا نمیخوام زندگی مداخلت میخوام زندگیتون رو خوب کناسید نمیخواد دخالت کنی نمیخواد هر زندگی تا خراب بشه تا زندگی درست کنی بعد نه زندگی تو برام زندگیشو دخالت مکه تو دونستان چه تصمی تو دیگه در مورد اسماعیل نه اسماعیل اجازه زندگی دخالت نکنی کارش نرو بعدی به بس ما کاری چیه حرفی نشه کن بس نکنم تا اسماعیل بیان اسماعیل و تو خواستم کارت را حل اما کاری که خواستم و روز با اسماعیل درست کنی هیچ وقت کار نمی‌کنی اسماعیل صبح که خواستم به تلویزیون کشور اسماعیل خوبی مردم فاصلات اسماعیل نظر نام وصلت میگه خونه نظر من نامش اسماعیل دوست ناراضی میشه میخوام هیچ معلومه اصلا اسماعیل زندگی ما نسی همه ایگو مشکل زندگی ما اسماعیل یا پرسش کردیم اما من اسماعیل زیرم کردم اسماعیل نباید کار بکنی وقتی همسایه در مورد زندگی صحبت کنی حتی زندگیش مشکلات داره نباید زندگی خصوصی مونه باید خاصم شهربانو بود حالا شهربان بحث میکنه نام زندگیش دخالت مکو اسماعیل اصلا محل میده هفت خشی فقط که اسماعیل اعتماد از این هم نه میخوان ساختمون رو برگردن و الان من میخوام سه ساختمون کنیم یا با اسماعیل یا با ساختمون خم به سلو هم نیز زندگی کنیم یه خونه ایدامه را یه خونه نمیز روشنا مثل عربانی کاره کنم که اسماعیل را یه حرف لطه شهربانو خواستم بره یعنی خبره اصلا میخوام برام بسکنیم یه بار اصلا بیا اصلا مفت شهربان حرفی چیزی در مورد اسماعیل اسماعیل زودی ریزنده یاد خیانت همه شده اسماعیل هم اتخانه
اسماعیل نه بابت این حرف زنده ایمان بودن که جلال سوزان هیچ صحبت نبود زنده خصوصی مانه باید که همه کسته رو بیان اسماعیل از اعتماد من ها شنی گفت باید از من خود خونه نه الان جا صحبتی من باش ساده اصلا میام سر شما های بشی سنه داده Nog journey worden met de is maar zo bijom. Was ook wel was ik niet? Ha? Als je misschien dat ik ook wel eens moet zien. Kan je zien? Mama niet begon? Mama? Ne diyeceğim? دست بزن عزیزی متسکا بکرو git Atu. Запас. Дest بزن. Запас. Запас. Дest.
اجرا. عظمة بمية تجيك ممكن كمان يبالي تصورنا خلاص ماكو تقولي تفهمتي خراب برو ما شبه دنيا تقولي جاينا من المعسل ده در همین قاسم من دیگه هستی قاسم چه بعدين نبینم به قاسم گفتم هر چه بود احتمالی کنه زنش من خونه به نام زنی گفتم بعدين نبینم مثال زیرم گفتم قاسم احتمال چه زنش ازش بنامش من به نام زن بهش احتمال دارم که بنامش بس ما رد شنو خود انا بست سر ربطی داره این حرف برازنی احتمال نمیشه حرف خیلی زدی یعنی به نفس گفتم یعنی قدر احتمال مثلا فهمیدی چه خواست حرف ما برای منم منظور مثل اسمع شهربانو کو اسماعیل فکر چیده ای خونه هم خبر داده این بفای چی گله این بفای چی گله کروش کنی بانی اندازی داشت گمرم زنده شده خالد نکتی بیتن من کار کنم الان بهتره بی مطمئن سته بیان زنده خونه خواهد کنیم بهتره ما بحثی داری نه هر بحثی دارم خودم دونی که من هیچ موقعی طور نیستم یه حرفی تو شهربان روزه یتی داشت چه داشت؟ شهربانو کدونه چه خونه من نام منی مخون گفتم بیسته برای بگو چه باید حرفی داشت اصام نخودی که میخوام اعتماد دارم زنده من دیگه میخوام زنده شدی خالد نمیگه من خواهد داشته داری اسمع کارت من الان کارت رو نشدم کارتون کار دارم شما کار داشته بودم شما چه ربطی داره الان کار بیدیم که الان کار بی الان موند دیگه دوستان کار دارم
اصلا انگار اعصاب آدم خوب میکنه. چه اعصاب ما خود پیش در مورد زندگی بود همه در باز زندگی چی گفت؟ ما بس مشکلاتی داشته بود نه آورد همه بگو کو مشکلات؟ این مشکله؟ هر پیچی بزنی میگه تو میره تا هر رو بس کنیم اسماعیل که من همسرم هر رو بس کنیم ما بس نرو میزنیم نوبت ساعت کار. آتی بابا کجا؟ این خبره زندگی بود که زندگی خصوصی که میگه اصلا هیچی نگفتم که تازه تو حرفی بزنم حرف بین زیرا من گفتم یعنی من به اعتماد شده خونه به نام که قاسم هم بزنش اعتماد شده خونه زه به نامش لازم رفته فروختشه من گفتم همه که همه نه فقط خونه مسازه گم همه بزن شو اعتماد داره ما فکر بی اعتماد بود یا ما خونه بعد از اون اولا این حرف هم همین حرف ده چه حرفی دارم بزنم هر حرفی باز بزنم حرف بزنم ایده خاصه چه دیگو ایده چه دیگو خبره میزنیم دیگه حالت این خبره کامل اسمای ما حرف پیش اومد میگه که من چردا باران یه وقتی بسری ما نرسی لایو نه بس ماده یه نباید اصلا هیچ کنم قاسم زنش حرف لبزنی چه الان اسماعیل گرفتی میشه دیگه کاروانی یکی دیگه هرچه باور نکردم اسماعیل که ناراضی شدی یا ناراضی بکره من خواست بکنم دوش بهش گفتم میخوام به زندگیش رو دخالت کنم الان بهتره بود الان زندگیش منو میخواه خراب کنم حرف زندگی من تا شهربان قاسم بزن بهتره میخوام چرا خونه کنم تو اسماعیل که من خونه زم اونا همسرم میخوام برگردم پنام خونه باور نکرده خونه نمیونه زندگی کنم مثل شهربان نیستم چه برم خونه بفروشم یک کار هست کنم نمیونه زندگی کنم شهربان زندگی اصلا اعتماد هم ندارم میخوام من خونه برگردم مثلا چه بزنم من من حرفی نبزم اسمال شهربانی جاب یه حرفی رو نزنی شهربانی گفتم بکن شاید براتون گفته بود ما هم اون نشستیم من اعتماد از دارم دارم خونه رو زنی بدامش اصلا این برای مسئله سینو بگو چه برای بگو چه خونه زی من همسر این حساب چه بخیر خسته بیاد. 'اعصابم خوبی نه اصلا. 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 'ا
کن دست بانی رو بیرون. جون ماما هستیم Potene da bakmayın şunu. Atırsam. Atırsam. Süpürüyorum şu vaatler. Sonra çam kaldı. Fefeton, Mehmet. Sosyal doğru. İlaç. Libya'nın bir tane همش بزنیم
نمج فلفل بعد شیشش کنم شاخ نختا ماریتی مشک سوار بستاست میختا بوسی بورش همیشه باید تمیز بود واسه هم بگیم سرم خوشکش کنیم شیشش باید تمیز بود چطورشی خراب نبود کوروش نومد تایرت آن خانه همون چکوری دارن داخل حال شد خیلی چوری خلصه تا جرمی